نماد شتر در گنجیابی. شتر نماد صبر، استقامت، ثروت و تجارته. نماد شتر میتونه نشونه وجود گنجی ارزشمند و بزرگ باشه. نمیتوان به طور قطع گفت تمام نمادهای شتر دارای گنج هستند. پس این نماد میتونه نشونه راه مالرو، کاروانسرا و مکانهای مهم تجاری باشه. پس اندازه شتر و حالت آن خیلی مهمه. شتر نشسته یعنی دفینه در نزدیکی هست. شتر در حال حرکت یعنی با هدف فاصله زیادی هست. جهت سر شتر اغلب به سمت محل دفینه هست. کوهان شتر میتونه اطلاعاتی درباره تپه‌ها و تومولوس‌ها بده. حتما پیج گنججو رو فالو داشته باش تا از آموزش‌ها جا نمونی. نماد شتر در گنجیابی. شتر نماد صبر، استقامت، ثروت و تجارته. نماد شتر میتونه نشونه وجود گنجی ارزشمند و بزرگ باشه. نمیتوان به طور قطع گفت تمام نمادهای شتر دارای گنج هستند. پس این نماد میتونه نشونه راه مالرو، کاروانسرا و مکانهای مهم تجاری باشه. پس اندازه شتر و حالت آن خیلی مهمه. شتر نشسته یعنی دفینه در نزدیکی هست. شتر در حال حرکت یعنی با هدف فاصله زیادی هست. جهت سر شتر اغلب به سمت محل دفینه هست. کوهان شتر میتونه